سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. اینجا خیابون انقلاب تهرانه و همونطور که قولش رو داده بودم قراره بریم حوالی میدون انقلاب و قدم بزنیم. در ادامه قرار است کتاب فروشی ها، مغازه های مختلف و سردر دانشگاه تهران دیدن کنیم و با این خیابون معروف آشنا بشیم. مثل همیشه با لایک ها و کامنت های قشنگتون از من حمایت کنید و اگه ویدیو رو دوست داشتید چنل رو سابسکرایب کنید تا در سفرهای بعدی همراه من باشید. خیابون انقلاب یکی از معروفترین و طولانی‌ترین خیابون‌های تهرانه و به خاطر وجود دانشگاه تهران پر از کتاب فروشی و فروشگاه‌های لوازم التحریره. کافی شاپ‌های بسیار زیادی هم تو این خیابون قرار داره که پاتوق جوون‌ها و دانشجوهاست. این خیابون قبل از انقلاب به خیابون شاهرضا شهرت داشت و بعد از انقلاب 57 به دلیل راهپیمایی‌های زیادی که در اون انجام میشد به خیابون انقلاب تغییر نام پیدا کرد. تو این محدوده کتاب فروشی ها انواع کتاب های آموزشی عمومی، تخصصی و زبان رو عرضه میکنن. افرادی هم هستن که کارهای مقاله و پایان نامه دانشجوها رو انجام میدن. اینجا محدوده میدون انقلابه و ما الان ضلع جنوبی میدون هستیم. سمت راست تصویر یه آب میوه فروشی و یه شیرینی فروشی قرار داره که اصولاً شلوغه، خصوصاً فصل تابستون. و این هم میدون انقلابه که در گذشته به خاطر زادروز پهلوی اول میدون 24 اسفند نام داشت. این میدون خیابون‌های انقلاب، کارگر و آزادی رو به هم وصل میکنه.
این خیابون علاوه بر دسترسی خوبش امکانات خیلی خوبی هم داره. مثلا برای اقامت هتل‌های معروفی مثل هتل اسپیناس، آرامیس و کوثر گزینه‌های خیلی خوبی هستن. رستوران‌های معروف هم رستوران خوارزمی، رستوران خورشید و رستوران سنتی یادگاریه. سفارتخونه کشورهایی مثل بریتانیا، ایتالیا، روسیه و فرانسه هم تو این خیابون قرار داره. به طور کلی خیابون انقلاب برای پیاده روی، دوچرخه سواری، خرید کتاب و کافه گردی گزینه مناسبیه. تو فصلهای مختلف هم با درختای زیبایی که داره یکی از لوکیشن های خوب برای عکاسیه. این هم ورودی دانشگاه تهرانه که خیلی ها با اون عکس یادگاری میگیرن. دانشگاه تهران بزرگترین مرکز آموزش عالی ایرانه و در طول تاریخ نقش پررنگی رو در اتفاقات سیاسی و اجتماعی ایران داشته. دوستان عزیزم، ممنون که با لایک ها و کامنت هاتون از من حمایت میکنید. اگه به این سبک ویدیوها علاقه دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید تا در سفرهای بعدی هم همراه من باشید.